اگه خور و پف میکنی ممکنه اینجوری بشی. خور و پف میتونه نشونه مشکلات سلامتی جدی باشه که خیلی ها نمیدونن، ولی من بهت میگم. اما قبل از اینکه بگم دقیقاً چه مشکلاتی، اگه سلامتی خودت و خانوادت برات مهمه، لایک بزن و کامنت کن تو خونتون کی خور و پف میکنه. مشکلاتی که خور و پف میتونه هشدار بده شامل آپنه خواب، فشار خون بالا و بیماری‌های قلبیه. حالا که فهمیدی این ویدیو رو بفرست برای کسی که سلامتیش برات خیلی مهمه.